سالانه بیش از 19 هزار تن گیاه دارویی در فارس تولید میشه. ما تونستیم رتبه اول رو از نظر به اصطلاح تولید گیاهان دارویی، تنوع گیاهان دارویی در سطح کشور به خودمون اختصاص بدیم. این پتانسیل فرصتی ایجاد کرده تا برخی پژوهشگران هم دست به کار بشن و برای فراوری گیاهان دارویی چاره‌ای بیندیشند. طراحی ساخت دستگاه خوشکن با تکنولوژی‌های منحصر به فرد مثل این دستگاه که با کمک لامپ‌های حرارتی کار می‌کنه نمونه ای از این چاره اندیشی هاست. لامپ حرارتی این امکان رو به ما میده که ما لازم نباشه هوا رو به داخل محفظه خوشکن بدمیم. در نتیجه هوای داخل محفظه خوشکن استریل میمونه و ما کمترین آلودگی رو داخل محفظه خوشکن خواهیم داشت. این اولین دستگاه نیمه صنعتی ساخت ایران از این نوعه که با 86 لامپ حرارتی بین 5 تا 8 ساعت میتونه انواع گیاهان دارویی رو خشک کنه. این دستگاه شامل 91 عدد سینی هستش که هر سینی قابلیت بارگذاری 1 تا 4 کیلوگرم گیاه دارویی تر رو داره. سالن این دستگاه به ابعاد 16 متر طول در 1.5 متر عرض و ارتفاع 2 متر ساخته شده و فناوری‌های مرتبط با میکروب‌زدایی و تنظیم اتوماتیک رطوبت داخل سالن هم در اون دیده شده. سه عدد رطوبت سنج داره که تشخیص میده رطوبت داخل کابینو، تشکیل شده از یه تعداد لامپ یووی که این لامپ ها وظیفه‌شون انگل زدایی و گند زدایی از سبزیجاتی هست. تقسیم بندی سالن دستگاه به 9 قسمت هم روشی برای مدیریت مصرف انرژی در این دستگاه. هر کدوم از اون 9 قسمت قابلیت این داره که ما دمایی که لازم داریم در اون فضا در اون محدوده رو بهش بدیم، به صورت یک سیت پوینت داده میشه. با توسعه کشت گیاهان دارویی کارشناسان جهاد هم فراوری اونها رو از فرصت‌های اولویت دار سرمایه‌گذاری قرار دادن. تسهیلات که برای سازمان کشاورزی در نظر گرفته میشه در سطح کشور، ما به صورت ویژه به سرمایه گذارانی که در این بخش میخوان سرمایه گذاری کنن اختصاص میدیم. حالا تولید انبوه این دستگاه با ظرفیت خوشکنندگی روزانه 700 تا 1000 کیلوگرم گیاه دارویی میتونه یکی از این فرصتهای سرمایه گذاری در استان باشه. این دستگاه که توسط پژوهشگران پارک علم و فناوری فارس طراحی ساخته و آماده بهره برداری است، قابلیت این رو داره که سیستم‌های شستشو و بسته‌بندی گیاهان دارویی هم روی اون نصب بشه. نبعی، خبرگزاری صدا و سیما پاسارگاد.